guys, hope you're all doing well. It's me, Sana, back again with another practical lesson. In this lesson, I'll be teaching you over 40 adjectives that you can use to describe people and different characteristics. So go ahead and grab your pen, grab your notebooks, and let's get started. سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه. من میسا هستم و خوش اومدین به یک درس بسیار پرکاربرد دیگه. توی این درس که خیلی به درد به خصوص کسایی میخوره که واسه آیلتس و تافل دارن آزمون میدن یا آماده میشن یا حالا آزمون‌های دیگه مثل دولینگو و سلپیپ و غیره، خیلی به دردشون میخوره. چرا که صحبت کردن راجع به ویژگی‌های اخلاقی و رفتاری یکی از سوال‌های پرکاربردی هستش که هم میتونه تو بخش اسپیکینگ بیاد، هم میتونه تو بخش رایتینگ بیاد. توی این درس 40 تا صفت رو با هم دیگه بررسی میکنیم که میتونین ویژگی‌های رفتاری و اخلاقی افراد رو باهاش توصیف بکنین. البته من این صفت‌ها رو به صورت گروه براتون نوشتم، چون یه سریاش با هم دیگه سینونیم یا مترادف هستن که اگر خواستین، اگه یکیش یادتون نیامد، بتونین از اون یکی استفاده بکنین. بعد از اینکه هر کدوم از اینها رو بررسی کردیم، هر شماره رو بررسی کردیم با هم دیگه، میریم روی تصویر، با هم دیگه چند تا مثال می‌بینیم که خوب توی ذهنتون بشینه. اما قبل از اینکه درس شروع بکنیم، اگر که دکمه قرمز سابسکرایب روش کلیک بکنین، زنگوله بغلش رو هم بزنین، شما همیشه اول نفر خواهید بود که ویدیوهای ما رو می‌بینین، لذت می‌برین و کلی مطالب آموزشی خوب ازش یاد می‌گیرین. بقیه راه ارتباطیمون هم این گوشه هست. داخل تلگرام حتما یادتون نره که عکس تخته امروز رو بردارین، فایل PDF که با تصویر براتون گذاشتم رو بردارین و داخل اینستاگرام هم که میتونین از اخبار صدبندی شده انگلیسی در 1 دقیقه و استوری هایی که براتون میذارم استفاده کنین. بریم سراغ درس امروز و این بیش از 40 صفت. Number 1. Affable. Affable or amiable. Affable or amiable. جفت این دوتا both mean friendly, friendly or pleasant to talk to. Affable, amiable both mean friendly and pleasant to talk to. یک فردی که فرندلیه، فردی که دوستانه است، از صحبت کردن باهاش لذت میبری، یک فرد affable or amiable هم محسوب میشه. For example, she was quite affable at the meeting. She was quite affable at the meeting. Or he seemed an amiable young man. He seemed an amiable young man. So she was quite affable. She was quite friendly. He seemed an amiable young man. Or he seemed a friendly young man. Number 2. Aloof. Aloof. دقت کنید بچه، صدای اول شوا هستش. نه آه، نه است، یه چیزی اون وسط. گفتیم شوا صدای unstressed واول ها هستش. unstressed یعنی هیچ استرسی نداره. Aloof. Aloof means distant. Aloof or distant means not friendly or unfriendly. Not friendly or unfriendly. کسی که aloof یا distant هستش، کسی که خیلی معاشرت نمیکنه، حرف نمیزنه. میبینیم distant یعنی چی؟ دور از آدم هست. دوست نداره حرف بزنه، دوست نداره معاشرت کنه، دوست نداره تو بحث باشه. Okay? For example, he was a cold man, aloof and distant. He was a cold man, aloof and distant. Some people find her aloof and unfriendly. Some people find her aloof and unfriendly. Number 3. بچه number 3 گروهی که براتون نوشتم همه واژه‌هاش خیلی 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 پرکار بردن. اون گروه چیه؟ Arrogant, haughty, conceited and condescending. Arrogant, haughty, conceited and condescending. همه اینا means یه فردی که خودش رو بهتر از بقیه میبینه یا یه جوری رفتار میکنه که بقیه احساس کنن مهم نیستن. فردی که خودش رو بالا میبینه، فردی که خیلی به خودش مینازه، مغروره، خیلی خودش رو بهتر از همه میبینه. So arrogant, haughty, conceited, دوباره صدای شوا داریم. And condescending.
For example, everybody finds him arrogant and rude. Everybody finds him arrogant and rude. He has a rather haughty manner. He has a rather haughty manner. A haughty manner or an arrogant manner. میبینین تو عکس اون مرده که کراوات داره یه جوری وایساده که انگار از همه بهتره. یا It's very conceited of you to assume that your work is always the best. It's very conceited of you to assume that your work is always the best. Or his condescending attitude offended his teammates. His condescending attitude offended his teammates. اون رفتار مغرورانه و ارگنتش چیکار کرد؟ همتیمیاش رو ناراحت کرد یا باعث شد که به همتیمیاش بر بخوره. ببینین بچه‌ها روی همون تصویر جمله دوم ببینین his condescending attitude اخلاق و رفتار. پس اون واژه هایی که با این صفت ها کالوکیت کردن رو بردارین میتونین ازش استفاده بکنین بذارین تو جمله های خودتون. مثلا condescending attitude it's very conceited of you. یا مثلا تو تصویر قبلی چی داشتیم؟ a haughty manner or an arrogant manner. میبینین manner, attitude همه اینا میان با این صفت ها کالوکیت میکنه و یه گروه قشنگ میسازه، یک گروهی از کلمات رو برام میسازه. So arrogant, haughty, conceited, condescending. Number 4. Assertive or insistent. Assertive or insistent. دوباره صدای شوا دارم. Assertive, insistent. Behaving in a confident manner or behaving confidently. وقتی که با اعتماد به نفس و با قاطعیت و با پافشاری حرفتو میزنی و اصلا هم نمیترسی که افکارتو بیان بکنی، حرفتو بیان بکنی. یک آدم قاطعی. Assertive, insistent. For example, if you really want that promotion, you'll have to be a bit more assertive. If you really want that promotion, you'll have to be a bit more assertive. Or, you should be insistent on learning new skills to eventually get that promotion at work. You should be insistent on learning new skills to eventually get that promotion at work. To be insistent on doing something. پس prepositionش دقت کنید. میبینین عکس و یه آدم قاطع رو داره نشون میده. میگه تو جمله اول میگه که اگر که اون پروموشن یا اون ارتقای شغلی رو میخوای باید یه ذره دیگه با مصمم‌تر باشی، قاطع‌تر باشی، یعنی با اعتماد به نفس باشی، با اعتماد به نفس حرفتو بزنی، کارت انجام بدی. You should be insistent on learning new skills to eventually get that promotion at work. و جمله دوم میگه باید با قاطعیت مهارت‌های جدید یا با اعتماد به نفس و با پافشاری مهارت‌های جدید رو یاد بگیری که بالاخره بتونی اون ارتقای شغلی رو توی سر کار بگیری. Number 5. Considerate, considerate, caring, considerate, caring. دقت کنین نمیگم considerate، صدای ایت نمیده، صدای ات میده. توی درسه پرونانسیشن گذشته واژه هایی که به ATE ختم میشن و جاهایی که ایت صدا میدن و جاهایی که ات صدا میدن رو بهتون یاد داده بودم قانونش. اگر خواستین ویدیوش این پایین هست میتونین ببینین، رو لینکش کلیک کنین. So considerate, caring. آدمی که considerate هستش ملاحظه‌گره، caring اهمیت میده. مثلا اگر که تو یه روز ناخوشی زنگ میزنی میگی مثلا نمیتونم بیام سر کار، درک میکنه، ملاحظه میکنه، care میکنه. پس ملاحظه‌گر. Considerate, caring. For example, she's always polite and considerate towards her employees. She's always polite and considerate towards her employees. اون همیشه در رابطه با کارکنانش همیشه با ادب و ملاحظه‌گره. Louis was a kind, caring and considerate young man. Louis was a kind, caring and considerate young man. لوئیس یک پسر جوون ملاحظه‌گر مهربون بود. اوکی؟ Caring and considerate. میتونین جفتش رو با هم دیگه بیارین. Caring and considerate. Number 6. Courteous, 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 polite, respectful. مطمئنم که polite رو میدونین، respectful هم میدونین. حالا یه سینونیم خیلی خوب لول بالاتر براش courteous, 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 polite, respectful.
آدمی که courteous هستش آدم با ادب و با احترامیه. مبادی آداب، مبادی احترام. For example, although he often disagreed with me, he was always courteous. Although he often disagreed with me, he was always courteous. اگرچه اون بعضی وقتا با من اختلاف نظر داشت، ولی همیشه مبادی آداب و احترام بود. The hotel staff are friendly and courteous. The hotel staff are friendly and courteous. کارکنان این هتل همه بسیار مهربان و دوستانه و با احترام هستند. Number 7. Decent. دقت کنین بچه ها 2 تا ای داره صداش فرق میکنه. Decent. ای ا. Decent. Decent. یکی صدای ای، یکی صدای ا. Decent. Kind. Good. Or socially acceptable. Decent. Kind. Good. Or socially acceptable. یک فردی که decent هستش یک آدم مهربون، با وقار، خوب، فردی هستش که تو اجتماع پذیرفته شده از فرد خوبی به شمار میره. decent، با وقار، خوب، آدم مهربون میشه، آدم خوب میشه. For example, she's a decent young lady. She's a decent young lady. Everyone said he was a decent sort of guy. Everyone said he was a decent sort of guy. همه میگفتن که اون یک پسر با وجنات و مثلا با وقار و خوب و مهربونیه. Number 8. Devious, deceitful and dishonest. Devious, deceitful and dishonest. بچه ها full نمیگم fool. Okay? Devious, deceitful and dishonest. Honest یعنی فرد صادق. درسته؟ بیریا. حالا dishonest فردی که مثلا خورده شیشه داره. خب حالا devious and deceitful 2 تا سینونیم برای dishonest هستن. یعنی someone who behaves in a dishonest way to usually trick others to get what he or she is looking for. To usually trick others to get what he or she is looking for. فرد devious و deceitful کسیه که معمولاً با آدما خیلی با خورده شیشه رفتار میکنه که یه جورایی انگار تریکشون بده، فریبشون بده که اون چیزی که میخواد و به دست بیاره. اون آدم میشه فرد deceitful، میشه فرد devious. For example, she's deeply deceitful. You just can't trust her. میبینین عکسو یه آدمی که نقاب گذاشته، خودش رو نشون نمیده، خورده شیشه داره. اون خیلی آدم فریبکاریه، نمیتونی بهش اطمینان بکنی. He is as devious as a politician needs to be. He is as devious as a politician needs to be. اون به همون اندازه‌ای که یک فرد سیاستمدار، فردی که تو سیاست باید فریبکار باشه، فریبکار هست. یعنی اون فریبکاری لازم برای یک سیاستمدار بودن رو داره. اوکی؟ مثال دوم میتونه مثال خوبی باشه که تو ذهنتون آدمایی که تو سیاست و اینجور چیزا هستن، آدمایی هستن که معمولا آدمای خورده شیشه دارین دیگه. Number 9. Hypocritical. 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 بچه hypocritical آدمیه که یه چیزی بگه که باور نداره. مثلا بگه چه میدونم پلاستیک زیاد مصرف نکن، برای طبیعت خوب نیست و من مثلا یه آدمیم که به طبیعت اهمیت ندم، خودش همش پلاستیک مصرف میکنه، پلاستیک میریزه تو طبیعت. یا میگه فلان کارو نکن، بده، ولی خودش میکنه چون عمیقاً اون حرفی که میزنه رو باور نداره. این آدمیه که بهش میگیم آدم هیپوکریتیکال. از من قبلا ناونش رو بهتون یاد داده بودم. اگه یاد خیلی قدیم، اگه یادتون میاد ناونش چیه، این پایین کامنت بذارید. So hypocritical, critical. میبینین hypocritical, hypocritical, critical, critical. For example, it's rather hypocritical of you telling me not to shout. I've seen you lose your temper with the children many times. It's rather hypocritical of you telling me not to shout. I've seen you lose your temper with the children so many times.
این خیلی دورویی تو رو میرسونه که برمیگردی به من میگی داد نزن، ولی من خودم بارها دیدمت که عصبانی شدی و کنترل اعصاب تو از دست دادی جلوی بچه‌ها. For him to say she mustn't work so hard is a bit hypocritical, don't you think? He's a workaholic himself. For him to say she mustn't work so hard is a bit hypocritical, don't you think so? Or don't you think? He's a workaholic himself. این که برگرده به اون دختره بگه انقدر سخت کار نکن، یه ذره دورویی اونو میرسونه. دورویی که نه، انگار مثلا یه چیزی رو میگه ولی خودش یه جور دیگه است. اینجوری فکر نمی کنی؟ He's a workaholic himself. اون خودش معتاد کاره. خب حالا فهمیدین هیپوکریتیکال یعنی چی؟ خودش معتاد کاره، همش داره کار میکنه، میگه کار نکن. یا خودش مثلا همش داره فیلم میبینه، فیلم نبین. Number 10. Indulgent. من این مثال و این واژه رو خیلی خوب تو ذهنم مونده برای بار اولی که دیدمش، چون در جای مثالی اومد تو ذهنم که راجع به خودم خیلی صدق میکرد، مثلا همین واژه همیشه مون تو ذهنم. خب بچه indulgent میشه آدمی که هر چی میخوای، مثلا فکر کنین که مامان بزرگا با نوه‌هاشون چجوری هن. بستنی میخوای بیا قربونت برم، شکلات میخوای بیا عزیز دلم بیا فدات شم، هر چی که میخوای مثلا بهت میدم. این آدم میشه indulgent. آدمی که معمولا حتی چیزی هم که اگه واسه اون بچه، آقا واسه بچه انقدر شیرینی شکلات خوب نیست، ولی چون دوستش داره indulgeش میکنه، دوست داره همش بهش محبت کنه. این آدم میشه آدم indulgent. حالا میریم تو مثال، میگم مثال خود من چیه. For example, my mom has always been a strict mother to me, but she's indulgent to or towards her grandchildren. My mom has always been a strict mother to me, but she's indulgent towards her grandchildren. مامان من همیشه با من خیلی strict و خیلی با قانون بوده، سخت بوده، اما با نوه‌هاش خیلی indulgent، هر چی که میخواد بچه‌ها میخوان بهشون میده. مثال دومو ببینین. Even though I'm an only child, my parents have never been indulgent towards me. Even though I'm an only child, my parents have never been indulgent towards me. با وجود اینکه من یه تک بچه‌ام، تک فرزندم، اما پدر مادرم وقت indulgent نبودن. یعنی چی؟ هرچی میخواستم و سه سود بهم نمیدادن. strict بودن، خیلی مقرراتی بودن، خیلی مثلا شوخی نداریم، اینجوری بودن. Number 11. Moody. Easy, right? مودی که آدمی که همش مودش عوض میشه. یه دقیقه خوبه، یه دقیقه ناراحته، یه دقیقه شاده، یه دقیقه پر انرژی، یه دقیقه خسته است. For example, moody people are very difficult to deal with. Moody people are very difficult to deal with. آدمای مودی خیلی سخته باشون دیل کردن. She's a bit moody and never the same 2 days in a row. She's a bit moody and never the same 2 days in a row. اون یه ذره مودیه و 2 روز پشت هم شبیه، 2 روز پشت سر هم یه شکل نیست. یعنی تو 2 روز نمیبینی آدم یه شکل باشه، یه روز یه دقیقه شاده، یه دقیقه غمگینه. Number 12. Obstinate. دوباره میبینی net، نمیگم نیت، مثل considerate. Obstinate means stubborn. یکی از صفات اخلاقی بارز من. Obstinate or stubborn. لجوج و لجباز. بهش میگن فلان کارو نکن، عواقب بدی داره، نباید خودم انجام بدم، خودم ببینم عواقبش چیه. This is so me. I'm so stubborn. I'm extremely stubborn. I'm obstinate. For example, he can be very obstinate at times. She's so stubborn. She'll never admit that she was wrong. مثال اول میگه he can be very obstinate at times. اون بعضی وقتا خیلی میتونه یه دنده و لجباز باشه. میبینی بچه کوچیکی چجوری باباش حرف میزنه. و مثال دوم she's so stubborn she'll never admit that she was wrong. اون خیلی یه دنده است، خیلی لجبازه و هیچ وقت قبول نمیکنه که اشتباه کرده. Number 13. یک واژه بسیار خوب و لول بالا. Patronizing. بچه دقت کنین،
این صدای A میده. patronizing. آدمای patronizing آدمایی هستند که با تو طوری رفتار میکنن که ارزشتو نبینی یا احساس کوچیک بودن بکنی، احساس حقارت بکنی. به اون آدما میگن آدمای patronizing یا لحن patronizing میتونیم داشته باشیم. He sounded patronizing. طوری که با من حرف زد اینجوری بود که احساس حقارت کردم. آدمایی که بقیه رو کوچیک میکنن با نوع رفتارشون. For example عکس رو ببینین چجوری وایستاده، میبینین داره چجوری رفتار میکنه. Patronizing people talk down to you. Their goal is to feel superior at your expense, resulting in you feeling belittled and inferior. Patronizing people talk down to you. آدمای patronizing همیشه بد با تو حرف میزنن. یه جوری با تو حرف میزنن که تو احساس کنی که کوچیکتری، حقیرتری. Their goal is to feel superior at your expense. اونا هدفشون اینه که با کوچیک کردن تو خودشون احساس سوپریور بودن بکنن، بهتر بودن بکنن، بالاتر بودن بکنن. که این باعث چی میشه؟ Resulting in you feeling belittled and inferior. باعث میشه که تو احساس حقارت و خرد شدن و کم بودن بکنی. خودشون سوپریور میشن ولی باعث میشن که تو inferior باشی یا belittled باشی. Patronizing. Number 14. Persistent. Determined. Tenacious. Determined که میدونم همتون میدونین. Determined. حالا دو تا سینونیم خوب. Tenacious دوباره صدای A میده. Tenacious and persistent. آدمای persistent، آدمای tenacious، آدمای determined، آدمایی هستند که خیلی مصممن در رسیدن به اون هدفشون یا اون چیزی که تو فکرشونه. Persistent, determined and tenacious. For example, she can be very persistent when she wants something. She can be very persistent when she wants something. اون وقتی یه چیزی رو میخواد میتونه خیلی مصمم و با اراده باشه. Be tenacious and never give up until you pursue all your goals. Be tenacious and never give up until you pursue all your goals. Tenacious باش، با اراده باش، مصمم باش و هیچ وقت تسلیم نشو تا زمانی که همه اهدافتو بهشون برسی. Number 15. Obnoxious. دوباره صدای شوا دارم. Obnoxious means rude. Rude. آدمی که obnoxious هستش آدم رود، بیادب یا کسی که احترام سرش نمیشه، سر و صداش زیاده، با بدی حرف میزنه. For example, some of his colleagues say that he's loud and obnoxious. بعضی از همکارش میگن که اون خیلی سر و صداش زیاده و خیلی هم بیادبه. When she's in a bad mood, she's obnoxious to everyone. وقتی که تو مود خوبی نیست با همه بد رفتاری میکنه، با همه بده، با همه بیادبه. مثلا حوصله نداره، یا داد میزنه، حرف بد میزنه، سر و صدا میکنه، داد و بیداد میکنه. Number 16. Ruthless or cruel. Ruthless. Cruel. دقت کنید. cruel نه. Cruel. انگار یه دونه کوچولو همون موقع که دارین میگین میره پایین. Cruel نه. Cruel. He's cruel. Cruel. میبینی انگار یه سوسکی اون پایین میره و صدای ارو میده. So ruthless and cruel یعنی چی؟ آدم بیرحم. اصلا ناراحت نمیشه اگه یکی رو زمین بزنه خودش به چیزی برسه. عکس تصویر رو ببینین. He's a violent, ruthless man who will stop at nothing. He is a violent, ruthless man who will stop at nothing. اون یه آدم بسیار خشن و بیرحمه که هیچ چیزی هم جلودارش نیست. یعنی هر کاری دستش بر بیاد میکنه. Violent and ruthless man. Cruel. Number 17. Strong-willed or determined. Strong-willed or determined. مثل persistent، مثل tenacious. دیدی میگن آدمی که عزمش جزمه، هیچ چیزی جلودارش نیست. Strong-willed. مصمم. Determined, tenacious, persistent. For example, she's very strong-willed and if she decided to drop out of school, nothing will stop her.
She's very strong-willed and if she decided to drop out of school, nothing will stop her. اون خیلی قاطعه و اگه تصمیم بگیره که بخواد دیگه مدرسه نره هیچ چیزی جلودارش نیست. Nothing will stop her. Number 18. Stuck up, cocky and arrogant. بچه دو تا دیگه سینونیم برای arrogant در کنار haughty, conceited and condescending میتونه stuck up and cocky. cocky رو خیلی توی محاوره های اینفورمال میشنویم، محاوره های روزمره میشنوین. وقتی میگن طرف کاکیه یعنی arrogant، یعنی خیلی آدم stuck upی هستش. یه جور رامره که از همه بهتره. cocky. So stuck up, cocky, arrogant. For example, she's so stuck up, she won't even talk to us. اون خیلی از خود راضیه، اون حتی با ما حرفم نمیزنه. They're just a bunch of stuck up snobs. They're just a bunch of stuck up snobs. فقط اونا یه مش از این آدمای از خود راضی مغرورن. Okay? So stuck up, cocky and arrogant. Number 19, gullible. Gullible means naive. بچه دقت کنیم pronunciation اینو. Naive. Naive. Naive نه. Naive. Gullible or naive. آدم ساده. Someone who can be tricked and fooled easily. کسی که خیلی راحت میتونه تریک بخوره. ساده لوح. که صفت معمولا disapproving هم هست. یعنی کسی به یکی بگی نایو و گالبل میتونه بهش بر بخوره، چون آدم ساده لوح یعنی آدم ببخشید نفهم دیگه، هیچی حالیش نیست. ساده لوح بودن بچه اصلا صفت خوبی نیستش واقعا. gullible or naive. Naive. For example, I'm so gullible. I should have never believed him. I'm so gullible. I should have never believed him. من خیلی ساده لوح و احمقم. واقعا هیچ وقت نباید باورش میکردم. He's a gullible young man. اون یک پسر جوون ساده لوحه. بچه مثلا جوونه دیگه. هنوز کلش داغه. I can't believe you were so naive to trust him. I can't believe you were so naive to trust him. باورم نمیشه که انقدر ساده لوح بودی که بهش اطمینان بکنی. Number 20. Adroit. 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 دوباره میبینین شواه. Adroit نه. Adroit. Skillful. Adroit and skillful. مهارت. کسی که مهارت تو چیزی داره. skill داره. مهارتی تو چیزی داره. For example, she became adroit at dealing with difficult people. She became adroit at dealing with difficult people. اون دیگه واقعا تو دیل کردن با آدمای سخت خیلی با مهارت شده بود. کارش طوری بود که این مهارت رو بهش یاد داده بود. And the last one, which is a very good adjective, resourceful or resourceful. چه بگم س، چه بگم ز, both are correct. So, resourceful or resourceful. Resourceful or resourceful. هم صدای اسش درسته، هم صدای ز درسته. کسی که resourceful هستش، مثلا تو رزومتون میتونید از این استفاده کنید یا تو اینترویوهاتون برای کار میتونید بگین I'm a resourceful person. یعنی چی؟ I'm good at finding information about different things. I'm good at research. من تو ریسرچ کردن، تو پیدا کردن اطلاعات از جاهای دیگه خوبم. مثلا اگه یه چیزی رو بهم ندونن، انقدر ریسورسفول هستم که میرم راجع به سرچ میکنم، خودم پیداش میکنم چیه. آدم ریسورسفول اینجور آدمی هستش. So, resourceful or resourceful. For example, these women are strong, resourceful and courageous. These women are strong or were strong, resourceful and courageous. این زنای بسیار قوی و مثلا با شجاعت و چیزی هستن، resourcefully هستن. یعنی چی؟ میرن میگردن خودشون اطلاعات پیدا میکنن، information پیدا میکنن و غیره. خب اینم از بیش از 40 تا adjectiveی که میتونیم برای توصیف ویژگی مختلف افراد استفاده بکنین. مطمئنم خیلی هاش مثل patronizing, obstinate, مثل ruthless, courteous, devious اینا صفته بوده که شاید تا الان نشنیده بودین، ولی خیلی خوبه. من براتون با سینونیم گذاشتم که تو ذهنتون راحت‌تر بشینه و همونطوری که همیشه میگم مهمترین قسمتش اینه که خودتون مثالای خودتون رو بسازین. چند تا از این سینونیم‌ها که خودتون رو توصیف میکنه یا برادرتون یا نزدیکترین فردی که بهتون تو زندگی هست، پدر، مادر، برادر، خواهر رو
توصیف میکنن رو انتخاب بکنین، مثال باهاش بسازین، اینجوری تو ذهنتون میمونه. مثل مثالی که من راجع به ایندالجنت راجع به خودم پدر مادرم ساخته بودم مثلا. و اینکه حتما لازم نیستش که همش رو تو این درس یاد بگیرین، میتونید خورد بکنید توی 2 هفته 3 هفته یاد بگیرید. یادتون نره که عکس فایل پی دی اف رو بردارین، عکس همون عکسایی که براتون ساخته بودم، عکس تخته هم میتونید از توی تلگرام بردارین، اولین کامنت پین شده هستش. و مرسی از اینکه این ویدیو رو لایک میکنین، با دوستان خودتون به اشتراک میذارین. به اشتراک گذاشتن ویدیوها تو فضای مجازی توسط شما باعث میشه که ویدیوهای ما به دست افرادی که هنوز ما رو ندیدن برسه تا اون هم بتونن به صورت رایگان زبانشون رو تقویت بکنن. Till another lesson. Love you guys so much. Take care. See you soon and bye bye.